در ابتدا تقریبا از همه چیز عکاسی میکردم، یعنی طرح و برنامه خیلی مشخصی تو ذهنم نداشتم. هر چیزی که واسم جذاب بود. البته از یه چیزایی از همون ابتدا از یه چیزایی عکس نمیگرفتم یا علاقه نداشتم که عکس بگیرم. مثلا علاقه به عکاسی از حشرات، نمیدونم گل، نمیدونم فلان چیزا اصلا نداشتم از قبل. اما به مرور، یعنی یه ذره که گذشت، کم کم سوژه مورد علاقه‌ام پیدا کردم و اون سوژه مورد علاقه‌ام چیزی نبود مگر انسان. آدم ها واسم جالب شدن، اینکه چجوری زندگی میکنن اینا، که باز هم بعد از یه مدت دیگه‌ای به دلایل مختلفی، من جمله یا مهمترینش ازدواج با خانم ارشی، سوژه هم خیلی مشخص‌تر شد، شکل گرفت. کار روی مثلا گروه‌های قومی مختلف رو مثلا دنبال کردیم. در واقع از این مقطع بود که خیلی طرح و برنامه مشخصی داشتیم. یعنی مثلا مدام به این مناطقی که همین گروه قومی درش ساکن بودن سفر می‌کردیم و سعی می‌کردیم که از جنبه‌های مختلف زندگی اینا، از نمیدونم شکل معیشتشون، نمیدونم معماری خونه‌هاشون، نمیدونم شرایط اقلیمی که توش زندگی می‌کردن و چیزای دیگه عکاسی کنیم. واسه عکاسی از این گروه‌های قومی و اینکه من چطوری موفق شدم اینا رو عکاسی کنم، چیزی که اتفاقا خیلی‌ها سوال میکنن، چون این نزدیکی رو که شما میفرمایید حس میکنن بین من یا ما و سوژمون یا موضوع عکاسی، و بگم که با یه پیش‌فرضای شروع میشه که به گمان من بدون اون پیش‌فرضا شما نمیتونید تو کارتون توفیقی به دست بیارید. یکی از اون پیش‌فرضا اینه که مردم دارن زندگی خودشونو میکنن. عکاسی مسئله اونا نیست، عکاسی مسئله شماست. شما حق ندارید مزاحم دیگران بشید، شما حق ندارید سربار اونا بشید یا واسه شون دردسر ایجاد کنید. به همین دلیل اگه واقعا میخواید روی اینا کار کنید و اگه میخواید اینا پذیرای شما باشن، به شما اجازه بدن که کارتون رو بکنید، باید یک رابطه مساوی با اینا ایجاد کنید. شما نمیتونید از بالا با اینا برخورد کنید و واسه برقرار کردن همچین رابطه شما نیاز به علاوه بر این پیش‌فرضی که عرض کردم احتیاج به زمان و اصلا صبر و شکیبایی دارید. باید حوصله داشته باشیم، باید نرم وارد شیم، باید یه جوری اونا رو متقاعد کنیم که این کاری که داریم میکنیم صرفاً به خاطر نمیدونم سود شخصی یا این چیزا نیست و اونا اینو باید حس کنن و اونا این چیزا رو حس نمیکنن مگه که در عمل ببینن که شما چنین رفتاری دارید، یعنی رفتار شما اینو بهشون نشون بده. مثلا واسه عکاسی از ترکمنا من 4 سال میرفتم این منطقه، فکرم جمعاً 27 سفر شد و هر بارم
یه هفته 10 روز 15 روز اونجا با اینا میموندیم و اونا به مرور طبیعتا سفرهای اول ما خیلی عکسای به درد بخوری یا عکسای چندانی نداشتیم بگیریم، اما سفرهای بعد که ما رو بیشتر شناختن و همون نسبتا با ما بیشتر همکاری کردن. مثلا من یه خانومی رو توی روستایی دیده بودم و دلم میخواست عکسی از این داشته باشم، چون فکر میکردم این یک زن تیپیک ترکمنه. خیلی از ترکمنا ممکنه چهرهشون زیاد با کسایی که از گروهای قومی دیگه ای هستن فرق نکنه، اما اون خانم مثلا به نظرم جز اونایی بود که یک قیافه تیپیک ترکمنی داشت و من فکر میکنم شاید سفر 19 هم بود که من موفق شدم از اون خانم عکس بگیرم. بار اول که وارد روستایی شده بودیم به اسم مثلا گرکز و اونجا یک روحانی به اسم آتاییشان که در واقع بزرگ اون روستا بود، مثلا ما رفتیم پیش اون و نشستیم و باش صحبت کردیم و بعد ازش مثلا اجازه خواستیم که عکس بگیریم یا ازش عکسی بگیریم و فکر میکنم اولش شاید چندان راضی نبود، اما همینطوری که صحبت کردیم بالاخره رضا داد و عکسی ازش گرفتیم. سفر بعد که مثلا رفتیم پیش این، مثلا همون عکس من بزرگش کرده بودم و قاب شدهش بردم واسش و آتاییشان که قبل از اون همچی چیزی ندیده بود که انگار چیز بدی هم نیست، یعنی اتفاق بدی نیفتاده. این عکس توی کتاب ترکمنای ایران چاپ شده. آتاییشان توی کتابخونه کوچیکی که داشت اونجا نشسته و ما یه عکسی ازش گرفتیم. نوه آتاییشان این ناراحتی قلبی داشت. ما اینه آوردیمش تهران با خودمون و میخواستیم توی بیمارستان بستریش کنیم. اون موقع جنگ بود، بیمارستان شلوغ بود و به راحتی کسی رو بستری نمیکردن. شما واسه بستریشون باید از پیش نمیدونم وقت میگرفتی، نوبت میگرفتی. درد سرتون ندم، با یه چیزایی که شاید زیاد الان شرمم نیاد از اینکه عنوان کنم، چون به هر حال دروغ گفتیم. با دروغ گفتن ما این رو به هر حال اونجا بستریش کردیم تو بیمارستان. یعنی مثلا من گفتم من اینو کنار جاده دیدم و این افتاده بود اونجا و من آوردمش و شما باید این کارو بکنید و من نمیدونم این چه کارش کنم، ولی اینکه ما اینو از ده همراه خودمون آورده بودیم. برای اون بستری کردن و مجبور شدن و معلوم شد که ناراحتی قلبیش ناراحتی خیلی جدیه و بایستی عمل جراحی به اصطلاح قلب باز روش انجام بدن. این کارو کردن و بعد از مدت هم به هر حال مرخص کردن. البته در تمام این مدتی که این تو بیمارستان بستری بود، یعنی تا جراحی کنن و بعد بهبود پیدا کنه، مثلا پدرش تو خونه ما بود، همینجا بود، تو همین خونه که الان دارم با شما صحبت میکنم. معمولا بیچاره صبح بلند میشد روی مبل میشست، ما هم حرف زیادی نداشتیم با هم بزنیم، نمیدونستیم چه کار کنیم. خب زیبا باید میرفت سر کار، منم باید میرفتم سر کار و دنبال سفر، ولی به هر حال اینجا بود. بعدن که مثلا این برگشت روستا و
با به اصطلاح اون پیرمردای روستا صحبت و گفته بود بهشون که قلب مره باز کردن، اونا همه هیچ که باور نکرده بود و ازش خواسته بودن که مثلا این پیرانش باز کنه و نشون بده سینشه که این رو قلبش دست بردن. واسه اونا چیز غیر قابل تصور یا غیر قابل باوری بود. و خب به نظر من نمیدونم چقدر تو ذهن اینا تأثیر گذاشته بود. البته ما مستقیما این تأثیر نذاشته بودیم، اما به واسطه ما اینا باید تجربه جدیدی، یه چیزی جدیدی رو تجربه میکردن یا تجربه کرده بودن. من یادمه که بعدها بعد از یه مدتی مادر همین پسر یه جوری به خانومم گفته بود که من نذر کردم که یک شب رو بیام خونه شما بخوابم. اینکه ایران یا جامعه ایرانی از گروه‌های قومی متعدد و متنوع تشکیل شده، این واقعیت وجودی جامعه ایرانه. و به نظر من اونایی که نخوان اینه بپذیرن یا اینه درک کنن، اون وقت هم باعث رنج و آزار دیگران میشن، هم خودشون. اگه نخوان اینو بپذیرن که غنای فرهنگی ما نه تصادفاً نتیجه همین تنوع فرهنگیه، اون وقت نگاه یه چیز خیلی جدی رو واقعا نفهمیدن. شما نگاه کنید، مثلا میگم تو موسیقی مثلا شما نگاه کنید چقدر جالبه. ما مثلا موسیقی کردا رو داریم، موسیقی کردی داریم، موسیقی لری داریم، موسیقی ندارم آذری زبونا رو داریم یا آذربایجانی داریم، موسیقی خراسانی داریم، همینطور چیزای دیگه. تو تمام زمینهایی که شما نگاه کنید میبینید که این تنوع وجود داره و این تنوع یعنی غنای فرهنگی. اینکه یک کسایی توی سرزمینی، یک کسایی با آداب و رسوم و نمیدونم آیین‌ها و نمیدونم باورهای خیلی متفاوت و متنوع زندگی میکنن، خیلی جذاب میکنه این سرزمین رو واسه زندگی کردن.